با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. در این ویدیو می‌خواهیم با یکی از زیباترین کشورهای آمریکای مرکزی یعنی پاناما بیشتر آشنا بشیم. پاناما نامی آشنا و شناخته شده در آمریکای مرکزی است. جاهای دیدنی پاناما که شامل جاذبه‌های طبیعی و تاریخی میشه، سبب شده که گردشگران زیادی برای گذراندن ایام تعطیلات خود به پاناما سفر کنند. طبیعت بی‌نظیر و رویایی پاناما را در هیچ نقطه دیگر از قاره آمریکا نخواهید دید. کشور پاناما از نظر موقعیت جغرافیایی نیز بسیار حائز اهمیت است. در واقع یکی از علل مشهوریت و معروفیت این کشور ساخت کانال بزرگ پاناما در سال 1914 میلادی بوده است. این کانال راه ارتباطی بین دریای کارائیب و اقیانوس آرام است. پاناما با نام رسمی جمهوری پاناما کشور فراقاره‌ای در آمریکای مرکزی است. منطقه پاناما دارای باریکترین خشکی در آمریکای مرکزی است که دو نیمقاره آمریکای شمالی و جنوبی رو به یکدیگر متصل می‌کنه. جمهوری پاناما عضو سازمان ملل متحد و سازمان کشورهای آمریکایی است. این کشور از شمال به اقیانوس اطلس، از شرق به کشور کلمبیا، از جنوب به اقیانوس آرام و از غرب با کشور کاستاریکا احاطه شده است. مساحت پاناما حدود 75517 کیلومتر مربع است. این کشور 116مین کشور دنیا از لحاظ وسعت جغرافیایی است. بنابراین اگه بخواهیم مساحت پاناما رو با ایران مقایسه کنیم، ایران حدود 220 برابر بزرگتر نسبت به پاناما است. پاناما حدود 4.5 میلیون نفر جمعیت داره. 70% از مردم پاناما از تبار مستیزو یعنی دورگه سرخپوست و سفیدپوست، 14% سیاه‌پوست، 10% سفیدپوست و 6% هم سرخپوست هستند. 75% از مردم این کشور کاتولیک رومی و 25% هم مسیحی انجلیست هستند. زبان رسمی کشور پاناما اسپانیایی است. همچنین واحد پولی این کشور نیز بالبوآ و دلار آمریکا محسوب میشه. پاناما سیتی پایتخت پاناما است. این شهر پایتخت شلوغ، ترکیبی از آسمان خراش‌های مدرن و محله‌های تاریخی است. کاسکو ویجو منطقه تاریخی شهر با ساختمان‌های استعماری اسپانیایی، میدان‌های عجیب و غریب و کلیساها رو کاوش کنید. این سایت میراث جهانی یونسکو به طور مداوم در حال انجام تلاش‌های احیا است که توسط ابتکار میراث فرهنگی پاناما توسط دولت رهبری میشه و با سازمان‌های محلی مانند بنیاد حفاظت کاسکو ویجو همکاری نزدیک داره. با بازدید از پارک طبیعی متروپولیتین که نمونه‌ای از تعهد دولت به حفظ فضاهای سبز در مناطق شهری است، جنبه سبز پاناما سیتی رو کشف کنید. این شهر همچنین شاهد ظهور هتل‌های پایدار با شیوه‌های سازگار با محیط زیست بوده است. ابتکار دیگری که توسط سازمان گردشگری پاناما برای ترویج گردشگری پایدار در منطقه حمایت شده است. پاناما بخشی از گرانادای جدید اسپانیا بود. در دهه 1880 میلادی کوشش فرانسویان در احداث کانالی در پاناما که اقیانوس اطلس رو به اقیانوس آرام وصل کنه ناموفق بود. از زمان جنگ ایالات متحده و اسپانیا در سال 1899 میلادی، ایالات متحده متوجه شد به مسیر کوتاه‌تری برای اینکه کشتی‌هایش از ساحل غربی کالیفرنیا خود را به ساحل شرقی این کشور برسونند نیاز داره. زیرا در آن زمان کشتی‌های آمریکایی برای اینکه از ساحل غربی به ساحل شرقی و بالعکس رفت و آمد کنند، ناگزیر به دور زدن قاره آمریکای جنوبی از طریق تنگه ماژلان بودند.
در آغاز کشور کلمبیا که در آن زمان پاناما جزء خاک این کشور بود، از احداث کانال استقبال کرد، اما در آخرین روزهای پیش از آغاز عملیات اجرایی، نمایندگان مجلس کلمبیا از اینکه حاکمیت خود بر بخشی از قلمرو کشورشان را به بیگانگان واگذار کنند، با طرح واشنگتن برای احداث کانال پاناما مخالفت کردند. پس از اعلام استقلال منطقه پاناما از کلمبیا در نوامبر سال 1903 میلادی، ایالات متحده این کشور نوبنیاد رو به رسمیت شناخت و در روز 18 نوامبر قرارداد احداث کانال میان ایالات متحده و پاناما امضا شد. این کانال سرانجام در سال 1906 میلادی گشوده و در سال 1907 میلادی به بهره برداری رسید. بر اساس این قرارداد یک نوار خشکی به عرض 8 کیلومتر از خاک پاناما مجزا شده و به آمریکا تعلق می گرفت. تا سال 1999 میلادی کنترل کانال پاناما در اختیار دولت آمریکا بوده و واشنگتن در 31 دسامبر این سال این کانال رو به دولت پاناما بازپس داد. از سال 1983 تا 1989 میلادی قدرت در پاناما عملاً در دست ژنرال دیکتاتور مانوئل آنتونیو نوریگا بود. در سال 1989 میلادی حمله ای از جانب دولت وقت آمریکا به پاناما صورت گرفت و نوریگا در این حمله دستگیر شد. وی حدود 20 سال به اتهام قاچاق مواد مخدر و پولشویی در زندان‌های آمریکا و فرانسه حبس بود و در 11 دسامبر سال 2011 میلادی به پاناما بازگردانده شد. بر پایه آمار سال 1999 میلادی، فرآورده‌های عمده پاناما عبارتند از نیشکر، موز، برنج، موز سبز، ذرت، سیب زمینی، پرتقال، قهوه و توتون. همچنین مهمترین صنایع آن مواد غذایی، فرآورده‌های نفتی، نوشیدنی، سیمان، آجر و کاشی هستند. طول خط آهن پاناما در سال 1998 میلادی بالغ بر 354 کیلومتر و طول راه‌های اتومبیل رو آن 11301 کیلومتر بود که 33% راه‌های اتومبیل رو آسفالت بودند. هزینه ماهانه یک فرد برای زندگی در پاناما تقریباً $700 آمریکا است. پاناما در چند سال گذشته قوی ترین اقتصاد رو در آمریکای لاتین داشته است. این عوامل در کنار جاذبه های گردشگری، ثبات سیاسی، آب و هوای دلپذیر و هزینه های کم زندگی پاناما رو به ایدئال ترین کشور برای زندگی تبدیل کرده است. در صورتی که به دنبال آشنایی با کشورهایی با کمترین هزینه زندگی برای مهاجرت کاری، سرمایه‌گذاری یا حتی تحصیل هستید، این کشور میتونه گزینه مناسبی باشه. فرهنگ پاناما از سنت‌ها، موسیقی و هنر اروپایی مشتق شده و به همراه اسپانیایی‌ها به این منطقه آمده است. در این حال بر اثر آمیزش این فرهنگ با فرهنگ‌های آفریقایی و سرخپوستی، فرهنگ‌های دورگه نیز در پاناما پدید آمده‌اند. برای نمونه تامبوریتو نوعی رقص اسپانیایی است که با ضرباهنگ‌های آفریقایی آمیخته است. فرهنگ عامه این کشور در جشنواره‌های متعدد و مراسم رقص که نسل به نسل برگزار شده بازتاب یافته است. شهرهای پاناما شاهد برگزاری جشنواره‌های موسیقی در سبک‌های رگی آن اسپانیول، رگتون، هایتیانو، جاز، بلوز، سالسا و راک هستند. پاناما علیرغم اندازه کوچکش دارای منظره‌ای است که با چندین آتشفشان خاموش پر شده است. معروفترین آن آتشفشان بارو است که با ارتفاع 3475 متر بلندترین نقطه پاناما است. در یک روز صاف از قله این آتشفشان خفته میتوان هم اقیانوس اطلس و هم اقیانوس آرام رو دید که منظره طبیعی فوق‌العاده و شاهکاری منحصر به فرد در این منطقه است. آتشفشان بارو چیزی بیش از یک نقطه عطف طبیعی است.
این نمادی از تاریخ زمینشناسی پاناما و نیروهای پویایی است که در طول میلیون‌ها سال تنگه را شکل داده‌اند. برای گردشگران و کوهنوردان ماجراجو چالش بالا رفتن از آتشفشان بارو یک قرعه کشی است که نه تنها پیروزی فیزیکی بلکه ارتباط بی‌نظیری با طبیعت ارائه میده. همچنین تماشای سواحل در کشور ساحلی پاناما از واجبات این کشور محسوب میشه. در واقع اگه در سفر به این کشور از سواحل بکر آن دیدن نکنید، انگار بخشی از این کشور رو از دست دادید. سواحل زیبای پداسی قشنگترین سواحل این کشور هستند. این سواحل در یک روستای کوچک و بسیار دیدنی در نزدیکی اقیانوس آرام است. این روستا با پاناما سیتی 5 ساعت فاصله داره. گذراندن تعطیلات در این روستا و تجربه موج سواری، ماهیگیری و قایقرانی در این روستا آنقدر هیجان انگیز است که سبب جذب مهاجران به این منطقه کوچک و پر آرامش شده است. غذایی به نام سانکوچو دی پاتیو یکی از قدیمی‌ترین غذاهای سنتی پاناما است. این غذا را با آب مرغ، سیب زمینی شیرین، گشنیز و ادویه‌جات و سبزیجات دیگر می‌پزند و همراه با برنج سفید سرو می‌کنند. این غذا متعلق به قشر خاصی نیست و همه در پاناما این غذا را تهیه می‌کنند. در سفر به پاناما حتماً از طعم بی‌نظیر این غذا لذت ببرید. آب و هوای این کشور در اغلب اوقات سال معتدل و گاهی هم با بارش‌های شدید روبرو میشه. تغییر آب و هوا در این کشور بسیار نامحسوس است و شرایط استوایی بر آن حاکم است. فصل بارانی در این کشور بین ماه‌های می تا ژانویه بوده و فصل خشک هم از ژانویه تا می طول میکشه. در تمام ماه‌های سال میتونید به این کشور سفر کنید، اما بهترین زمان برای سفر به پاناما فصل خشک در نظر گرفته شده است. میانگین دمای هوا در تمام طول سال تقریباً ثابت و برابر با 30 درجه سانتیگراد یا بیشتر است. همان گونه که گفتیم، پاناما کشوری سرسبز با حیات وحش و فرهنگ خاص خود است. بنابراین اگه به این کشور سفر می کنید به دنبال کشف زیبایی ها باشید. در مراسم های مردم بومی شرکت کنید و غذاهای سنتی رو امتحان کنید. همیشه با تورزلند همراه باشید که با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.